گوشت مرغ و گوشت قرمز همچنان مسئله بازار هست. امروز هم مدیر عامل شرکت پشتیبانی امور دام کشور اطلاع داده که در طول روزهای نوروز هر روز 1000 تن گوشت مرغ در کشور توزیع می شده و قیمت های مصوب 11,500 تومان برای هر کیلو گوشت می بایستی رعایت بشه، که البته خبرهای رسیده آکیست که بعضی از جاها قیمت ها بیشتر بوده. اما خبر دیگری هم ایشون داده که ظرف 2 روز آینده دام های زنده از بندر چابهار، بندر عباس و بندر چابهار مجددا وارد ایران میشه. و اما آقای مهرداد خدیو در سایت خبری عصر ایران یادداشت نوشته و در این یادداشت نسبت به کارگران بسیار همدردی و همدلی کرده و از اینکه اونها فاقد یک تشکیلات صنفی هستند در این یادداشتشون ایشون خیلی گله کردن. در قسمتی از یادداشتشون آقای مهرداد خدیو نوشتن که کارگران ایران به سندیکاهای واقعی و دموکراتیک و مرتبط با نهادهای مدنی ملی و بین المللی نیاز دارند و احترام واقعی به آنان اینگونه متجلی می شود، نه با تعارفات معمول و کلیشه‌ای و گوگولی مگولی گفتنهای تلویزیونی. اظهارات آقای خدیو یا در این یادداشتشون پس از بحث‌های زیادی که در مورد تعیین حقوق و حق مسکن کارگران پیش از سال جدید و پس از آن در گرفته، در حال حاضر قابل توجه است و واقعا کارگران کشور به یک سندیکای صنفی نیاز دارن که از حقوق آنها دفاع بکنیم. اما همینطوری که آقای برایان هوک اعلام کرده بود که 3 کشور واردات نفت خودشون را از ایران به صفر رسوندن، امروز هند اعلام کرده که در حال رایزنی با آمریکاست که شاید اجازه بگیره و تمدید بکنه معافیت خودش رو از واردات نفت از ایران. 1-2 روز دیگه این مهلت تموم میشه. باید ببینیم که از 8 کشوری که معافیت داشتن چه کشورهایی باقی میمونند که واردات نفت از ایران برای آنها مجاز بشه. ولی آمریکا گفته بود که اعلام کرده بود که کلن قصد داره که در این دوره صادرات نفت ایران رو به صفر برسونه و از هر 8 کشور رو از معافیت معاف بکنه و اونها رو مجبور بکنه به اینکه واردات نفت از ایران نداشته باشن. اما در این روزهای نوروز، در روزهای آخر، آقای محمد ابراهیم رنجبر، یک روزنامه فروش به نام در کرج که بیش از 80 سال سابقه روزنامه فروشی داشته، درگذشته و ایشون رکورددار تاریخ روزنامه فروشی در ایران و جهان بوده و این رکوردش در گینس هم به ثبت رسیده. مراسم ختم ایشون فرداست در کرج شروع میشه و در همونجا ایشون تشییع میشن. در صورت ایشون هم یکی از خادمان مطبوعات ایران بودن که جا داره از ایشون یادی بکنه و جا داره که در مراسم تشییع و مراسم ختم ایشون همه روزنامه نویس ها و روزنامه خان ها و روزنامه دوست ها شرکت بکنن. و اما در میان توییت هایی که در سر صفحه به دست من رسیده، یک توییت از خانم ژیلا بنی یعقوب به دست من رسیده که متنش قابل باور نیست، اما ایشون نوشته که مریم اکبری منفرد پس از 10 سال همچنان در زندان است. او قدیمی ترین زندانی سیاسی زن در اوین است. او در این 10 سال هرگز به مرخصی نیامده و هر بار با درخواست مرخصیش مخالفت شده. دخترش سارا که به هنگام بازداشت مادرش 4 ساله بود، الان 14 ساله است. به واقع این توییت خانم ژیلا بنی یعقوب بسیار تأسف برانگیزه که این خانم مریم اکبری منفرد باید
ده سال در زندان باشه بدون مرخصی. امیدواریم که این مسئولان تجدید نظر بکنن در مورد ایشون، خصوصا که فرزند 4 سالش رو به مدت 10 سال هست که ازش دور بوده. و اما اظهارات جهانی بر علیه جمهوری اسلامی همچنان ادامه داره و آقای مایک پامپئو وزیر امور خارجه هم آرام نمیشینه و دیروز در حاشیه جلسه کشورهای عضو پیمان نظامی ناتو که به 70 سالگی رسیده گفته است که کارزار ترور جمهوری اسلامی همینک هم در اروپا در جریان است و هم در تمامی جهان، و تمامی رهبران جمهوری اسلامی از جمله حسن روحانی در مقام رئیس جمهور در ایران اجازه می‌دهند که چنین اتفاقهایی بیفتد. اتهاماتی که آقای پامپئو زده و رئیس جمهور که مقام رسمی کشور هم هست به این مسائل دخالت داده، برای نخستین بار هست که یک مقام در این سطح در دنیا داره اعلام میکنه. و اما آقای نتانیاهو هم در مقابله با در واقع جمهوری اسلامی باز دیروز وارد مسکو شده و برای چندمین بار در همین سال گذشته یا سال جاری میلادی با پوتین ملاقات کرده و از پوتین تشکر کرده. و اما یادداشت امروز از آقای دکتر جلال جلالی زاده است. ایشون در مورد این ترس که در جامعه خیلی وسعت پیدا کرده مطلبی نوشته خواندنی. ایشون در قسمتی از این یادداشت خودشون نوشته که امروز در جامعه ما مسائل دگرگون و واژگونه شدند. به جای توصیه به شجاعت و ایستادگی و دفع جبونی و دلهره‌های نابجا، انسان را از هر امری می‌ترسانند، به گونه‌ای که پدر از فرزند، فرزند از مادر، زن از شوهر و داماد از مادر زن، مردم از مأمور و مأمور از مافوق و کارمند از ارباب رجوع و ارباب رجوع از گزارش و خلاصه ملت از حاکمیت و حاکمیت از ملت می‌ترسند. خیلی تعجب میکنم، آقای دکتر جلال جلالی زاده نوشته است، خیلی تعجب میکنم چرا این گونه شده ایم؟